امشب در 24 سومین روز آتش از بوشهر تا اردن زیر سایه حملات متقابل. سنتکام از هدف قرار دادن 90 موضع نظامی ایران خبر داده. سپاه پاسداران هشدار داده پایگاه‌های ایالات متحده در تیررسند. رسانه‌های آمریکایی میگند قطر و پاکستان در تلاشند تا تهران و واشنگتن رو به پای میز مذاکره برگردونند. من سمیرا قرایی از کاخ سفید با تازه ترین اخبار درباره تنش‌ها بین ایران و آمریکا با شما خواهم بود. نخست وزیر اسرائیل میگه جنگ با محور جمهوری اسلامی هنوز به پایان نرسیده. شورای همکاری خلیج فارس خواهان مقابله مشترک علیه حملات ایران شد. و گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال از جزئیات تشییع خامنه‌ای در تهران. مراسمی با شرکت حدود 140,000 نفر و طولانی ترین فاصله زمان مرگ تا دفن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خبری فوری داریم. دقایقی پیش خبرگزاری مهر در ایران خبر داد صدای 2 انفجار در اطراف بوشهر و در نزدیکی شهر چقادک شنیده شده. پیشتر هم سنتکام گفته بود در تازه ترین عملیات علیه مواضع جمهوری اسلامی حدود 90 هدف نظامی، سامانه‌های پدافندی، انبارهای موشکی و پهپادی و تجهیزات ساحلی و همینطور زیرساخت‌های لوجستیکی رو هدف قرار داده. بنابر گزارش‌ها اطراف نیروگاه اتمی بوشهر و نقاطی در بندر عباس و عسلویه از جمله مناطق مورد حمله توسط آمریکا بودند. سپاه گفته در پاسخ به این حملات پایگاه هوایی آمریکا رو در اردن با 10 موشک بالستیک هدف قرار داده و نسبت به ادامه حملات هشدار داده. این در شرایطی که بنا به گزارش‌ها پاکستان و قطر برای بازگرداندن تهران و واشنگتن به مسیر مذاکرات در تلاشند. همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما. سمیرا، از زمان آتش بس و اون تفاهمنامه اولیه چندین بار تبادل آتش داشتیم، ولی این نزدیکترین چیز به یک تقابل تمام عیار که تا به حال دیدیم. بسیار حملات ایالات متحده سنگین بوده. خود آقای ترامپ هم روز گذشته از عدد 20 استفاده کرد. گفت اگر یک دونه بزنی 20 تا میخوری و نشون داد که در تلاش تا این حملاتی که این سری در این راند از تنش‌ها ما شاهدش هستیم رو به حد اعلی برسونه. ما امروز از سمت مقام‌های آگاه آمریکایی این اخبار رو داشتیم که تا جایی که لازم باشه این حملات رو ادامه خواهند داد. حالا چه ما راجع به روز صحبت بکنیم، هفته یا ماه، کاخ سفید آماده است. آقای ترامپ آماده است که حملات رو ادامه بده. هر بار که جمهوری اسلامی یک مجموعه حمله رو میکنه ایالات متحده پاسخ خواهد داد. ما الان سومین شب حمله رو شاهدش هستیم. همین الان اخباری که داره مخابره میشه راجع به بوشهر، راجع به اهواز، کنارک و چقادک هست که این 4 منطقه رو الان رسانه ها همین الان دارن خبر میدن که صداهای انفجار داره گزارش میشه، به این معنا که ما شب سوم رو هم پس شاهد این هستیم که ایالات متحده داره ادامه میده. یعنی اگرچه که ما اخباری داریم میشنویم مبنی بر تلاش‌هایی که داره میشه از سمت کشورهای منطقه که برن به سمت آتش بس، مشخصا از سمت پاکستان ما روز گذشته شنیدیم که گفته بودند که هیچ راه دیگری نیست جز اینکه شما بشینید با هم صحبت بکنید. از سمت وزیر خارجه ترکیه آقای هاکان فیدان هم همین الان داریم میشنویم که میگه صحبت کرده با مقام‌ها در داخل ایران و در تلاشند که دوباره 2 نفر رو برگردونن پای میز مذاکره. ما از قبل از اینکه این مراسم کفن و دفن علی خامنه‌ای شروع بشه ما شنیدیم که اینها به یک توقف 1 هفته تا 2 هفته‌ای خواهند رفت. پیش از این اعلام شده بود که دور بعدی گفتگوها میره پایان تیر ماه. این وقفه‌ای که ما الان شاهدش هستیم از پیش به خاطر کفن و دفن علی خامنه‌ای اعلام شده بود، ولی الان اینکه این تنش‌ها ایجاد شده سعی بکنن دوباره بیان پای میز مذاکره روشن نیست. ما از صبح از آقای ترامپ چیز زیادی نشنیدیم. دیشب ساعت 2 بامداد به وقت ما اینجا در شرق آمریکا آمد رسید به کاخ سفید. آقای ترامپ از صبح هم هولوش 1 ساعت 2 ساعت بیشتر در وست وینگ در اتاق بیزی نبوده. ماشین ژنرال کین رئیس ستاد مشترک نیروهای مسلح از صبح اینجا پارک است. میدونستیم که یک جلسه اطلاعاتی امنیتی آقای ترامپ داره. قرار بود که آقای روبیو هم اینجا میزبان سفیر عربستان سعودی در واشنگتن در
پایتخت ایالات متحده باشه. این برنامه‌ها تدارک دیده شده بود، همشون انجام شده، جنب و جوش زیاد اینجا، ماشین‌های فراوان اینجا پارک هستن، ولی خود آقای ترامپ در اتاق بیضی الان نیست و از خودش هم ما چیز زیادی در این رابطه نشنیدیم. آیا تصمیم بر اینه که همچنان این تنش‌ها رو ادامه بده یا نه؟ دیشب در ایرفورس وان قدیمی چون عوض کرد فردا در انگلستان که رسیدن، این هم بسیار خبر در خود توجهی بود که با ایرفورس قدیمی آمد از ترکیه رسید به انگلیس، اونجا تغییر داد، با ایرفورس وان جدید آمد به واشنگتن. بعدتر ما شنیدیم که مسائل امنیتی بوده، یعنی سیکرت سرویس با آقای ترامپ و تیم کاخ سفید توصیه کرده اکیداً که سوار ایرفورس وان جدید نشن در خاورمیانه. اونجا در جمع خبرنگاران آقای ترامپ حاضر شد، گفت که با من تماس گرفتن، طرف ایرانی بد دنبال توافق هستن. از آقای ترامپ پرسیدن که اگر بد دنبال توافق هستن چرا به قایق‌ها و کشتی‌ها و تانکرها دارن شلیک میکنند. آقای ترامپ جواب قانع کننده‌ای نداد، گفت که دیوانه هستن، به این خاطر که به شدت با دیوانگی دارن برخورد میکنن با این اوضاع. از اون به بعد ما از سمت آقای ترامپ چیز زیادی نشنیدیم بجز این اخباری که داره میاد مبنی بر اینکه ایالات متحده میخواد به جمهوری اسلامی نشون بده که شوخی نداره، جدی است، این بار جدی است، تا هر چقدر که لازم باشه این حملات رو ادامه خواهند داد. شدتش رو هم میدونیم 1:20 رئیس جمهوری ایالات متحده توصیف کرده. جلسات امنیتی اطلاعاتی اینجا برگزار شده، افراد و مقام ها از خاورمیانه از جمله همین سفیر عربستان سعودی در تحرکن، در رفت آمد هستن، ارتباطاتی وجود داره، تماس‌های تلفنی وجود داشته بین آقای ترامپ و رهبران در خاورمیانه امروز و باید ببینیم که با توجه به اینکه شب سوم ما الان داریم می‌بینیم تنش‌ها داره ادامه پیدا می‌کنه، آیا در همین حد که هر شب حملاتی باشه خواهد ماند، بیشتر خواهد شد یا دوباره مذاکرات زنده خواهد شد؟ این چیزیه که باید ببینیم. ممنونم از تو سمیرا قرایی از کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ما. در تهران وزیر خارجه جمهوری اسلامی در گفتگوی تلفنی با فرمانده ارتش پاکستان گفته حملات آمریکا به ایران نقض تفاهم اسلام آباد برای پایان جنگ. عباس عراقچی گفته هر گونه ماجراجویی ارتش آمریکا با پاسخ قاطع نیروهای مسلح جمهوری اسلامی روبرو میشه. همزمان علایالدین بروجردی عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس هم گفته تهدید و فشار آمریکا مسیر جمهوری اسلامی رو تغییر نمیده. علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای نامور حقیقی، چندین بار الان این تبادل آتش‌ها هست، این بار به نظر میسه که یکم بزرگتر از دفعات پیشینه، اما یا روی زمین معادله رو به نفع هیچ کدام از طرفین به نظرتون میتونه تغییر بده یا نه؟ بله، با سلام خدمت شما آقای فرزاد گرامی و بینندگان و شنوندگان تلویزیون اینترنشنال. نه خب طبیعتاً ایران محاسبات عملیاتیش به نظر میرسه که در یک لابیرنت سردرگمی قرار داره، به این معنی که مشخص نیست چه کسی دستور حمله رو داده، برای اینکه نه زمانش که مصادف بود با هم مراسم تجدیدنازه و همچنین اجلاس ناتو در ترکیه که خب طبیعتاً ایران نباید تشدید میکرد، نباید اعضای ناتو رو به هم نزدیک میکرد بین آمریکا و اروپا، و از همه مهمتر این بود که به کشتی‌های متعلق به عربستان و قطر، کشتی LNG قطر حمله کرد. تو قطر یکی از مهمترین واسطه هاست در مورد مسائل مالی ایران، کلی دابی کرده و از همه مهمتر اون کشتی اگه منفجر میشد یک فاجعه ایجاد میکرد. طبیعی بود که مشخص بود که کشتی‌های قبل از این کشتی دیگه هم رد شده بودن از مسیر عمان، برای اینکه در این زمان انجام دادن مشخصه که الان کور حاکمیت هیچ کس الان مسئولیت به عهده نگرفته و مشخص نیست چطور انجام شده. این نشون میده که این مدیریت نظامی میدان با یک چالش‌هایی در مورد دستورات نظامی اقدام روبروست که خب این مسئله است. دوم مسئله این است که چشمانداز این مدیریت نبرد رو ایران مشخصه که حساب هزینه فایدهش رو استراتژی خروج نداره، برای اینکه اگر ایران وارد یک نبرد فرسایشی بشه طبیعتاً با چالش روبرو خواهد شد. میتونه برای موقعیت بحران، مدیریت بحران خاص نیروهای دفاعیشو به کار بگیره، ولی اگه بخواد وارد یک جنگ فرسایشی بشه با آمریکا و اسرائیل قطعاً ایران ظرفیت‌های اقتصادی و اجتماعیش کشش نداره. و نکته سوم متن این تفاهم‌نامه است. این متن تفاهم‌نامه رو مبهم نوشتن
ایران میگه مسئولیت تامین امنیت به عهده ماست، ما مشخص میکنیم، ولی تو اون تفاهم نامه نوشته نشده که ایران حق داره که به کشتی‌های طرف دیگه مثلا شلیک کنه. این تفاهم نامه رو باید روشن می‌نوشتن، میتونستن تا دوشنبه صبر کنن و مذاکرات دوشنبه اینو ادامه بدن. بنابراین در یک سردرگمی دیپلماتیک، استراتژی عملیاتی و نداشتن چشمانداز مسائل مربوط به اقتصاد کشور داره این مسیر پیش میره. در مسیر هیجانات هم که خب هیجاناته که آقا انتقام بگیریم، و جالبی که انتقام گیری هم شده فقط آقای ترامپ و آمریکا. اون آقای رسولی که سخنرانی میکرد نه اسمی از نتانیاهو آورد، نه اسمی از اسرائیل آورد، در حالی که طرح عملیات ترور اسرائیل بوده. و از همه مهمتر این است که در این موقعیت‌های احساسی گروه‌های ذی‌نفع هم دارن بازی خودشون پیش میبرن. مشخصه که این تراستیا که ماهی 1.5 تا 2 میلیارد دلار پول گیرشون میومده پشت بسیاری از تبلیغاتن، هم روزنامه‌نگارا، هم تحلیلگرا، هم سازماندهی بخشی از این گردهمای خیابان و افرادی مثل آقای نوویان و به قول معروف آقای رسایی و آقای ثابتی که و اون آقای خوشچش که دائما اینا رو پروموت میکنن، اینا هم پشت این چیزا قرار دارن و خب وضعیت رو بسیار پیچیده کرده. اگه راه خروج پیدا نکنن ایران در آستانه یک درگیری همه‌جانبه است و هرچند من فکر میکنم وارد یک درگیری همه‌جانبه نشن، ولی خیلی شکننده است این توازن قوا. آقای ناورحقی، تا این لحظه که داریم صحبت میکنیم پترن حملات دو طرف کم و بیش روشنه، یعنی ایران یا به کشتی‌ها حمله میکنه یا به منافع آمریکا در کشورهای حاشیه خلیج فارس. ایالات متحده هم معمولا مواضع نظامی رو در این مقطع داره میزنه. دیگه دست کم در این حملات اخیر ندیدیم که چهره‌های سیاسی رو بخوان بزنن یا تلاشی برای سرنگونی حکومت بخوان بکنن. میدونیم که احتمالاً طرف آمریکایی و متحدانش یک آستانه تحملی دارن، مثلا نفت 250 دلاری رو احتمالاً نمیتونن تحمل بکنن، اما یا سمت جمهوری اسلامی هم این کفی داره برای اونها میزان آسیبی که میتونن بپذیرن به زیرساختاشون، به تأسیسات نظامیشون، یا نه چیزی برای از دست دادن ندارن؟ هر چقدر آمریکا حمله بکنه اگر ساختار سیاسی رو هدف قرار نده میتونن تحملش کنن. خب اگر آمریکا بره به سمت محاصره تمام عیار و همچنین زیرساختار رو بزنه، طبیعتا ممکنه ایران هم بزنه، ضرباتی بزنه به کشورهای عربی، ولی خب خیلی برای آمریکا به نظر مهم نیست. هرچند که الان با امارات فکر میکنم یک معامله کردن، چون دیگه امارات رو نمیزنه در این دور جدید حملات. این مشکلی که داره این است که اینو میتونن انجام بدن، میتونه ترور سیاسی هم اضافه بشه، ولی به هر حال اگه در یه جنگ فرسایشی نگاه کنید ایران موقعیت تداومش خیلی راحت نیست. در موقعیت حالا 2 ماه 1 ماه خودشون میتونن هم کنن. الان ارزیابی خودشون این هست که آماده کنن 6 ماه به قول معروف نرم افزاری و 2 سال سخت افزاری بتونن مقاومت کنن، ولی من فکر میکنم این یک کمی ارزیابی خوشبینانه است، چون ادامه وضعیت اقتصادی، چون هم حوزه سلامت در بر گرفته، هم اقتصاد در بر گرفته و هم برخی از این موارد امنیتی که داره زده میشه به تدریج خودش آثار و عواقبش رو نشون میده. مضافاً برای اینکه یک استراتژی مشخص خروج از بحران هم وجود نداره. در سطوح فوقانی بین جناح‌ها درگیری وجود داره، تصمیم گیری خروجی نهایی انجام نشده. ممکنه تو آمریکا هم باشه، ولی تو آمریکا میتونه تبعاتش رو حذف کنه، تحمل کنه، ولی تو ایران حزم این نوع درگیری‌ها قابل هم نیست. ولی به هر حال اگه بخوام جمع‌بندی کنم، ببینید باید اراده حاکمیت باید بره به سمت یا میخواد بجنگه، باید بره تمام عیار بجنگه، یا بره به سمت یک توافق تمام عیار. حالت بینابینی نداره و این چیزی که حاکمیت در 47 سال گذشته انجام داده به نظر من دیگه ادامش امکان پذیر نیست و طبیعتاً الان به قول خودشون یک جمعیت پایکار چند میلیونی است که بر تداوم مبارزه تاکید میکنن و تعداد زیادی از ملت که میخوان زندگی کنن، امید داشته باشن، آینده داشته باشن و اونا دنبال تفاهمن، دنبال بهبود معیشتن و خب اینجا حاکمیت هنوز نتونسته تصمیم نهاییشو بگیره و به پیش ببره. از اون طرف هم در مورد همین تنگ هرمز اینه که
اینا فکر میکنن این تنها اهرمشون هست و این اهرم اگر دست بدن هیچ اهرم مذاکراتی ندارن. بنابراین این نوع حملات رو هم اینجوری سعی میکنن توجیه کنن، ولی در چشم انداز دراز مدت ادامه این وضعیت برای جامعه، برای گروه‌های نخبه و همه کسایی که تو اون زندگی میکنن خیلی تحمل پذیر نیست. تو حاکمیت هم خیلی از افراد به خاطر ملاحظات سیاسی امنیتی و ملاحظات مربوط به زندگی خانوادهشون حرفاشون نمیزنن. شما اگه نگاه کنید خیلی از افراد در وقتی با دوستاشون میشینن در خلوت خودشون واقعا نقد دارن، معتقدن این سیاست درگیری هیچ چشم انداز روشن خروج نداره، ولی خب علنی اگه دیده باشید همه میان از اونوری صحبت میکنن. یه نوع ریاکاری هم در میان مقامات ایرانی وجود داره که همیشه وجود داشته، زمان شاه هم بوده و این ریاکاریه خب اینم آسیب میزنه، برای که حاکمیت تصویر درستی خودش پیدا نمیکنه که در چه موقعیتی قرار گرفته و الان در همین وضعیت لابیرنت تاریک قرار گرفتیم، در آستانه جنگ تمام عیار، یا اینی که دوشنبه شاید مذاکرات از سر بگیرن، هنوز مشخص نیست. ممنونم از شما. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. ژنرال مکمستر، مشاور پیشین امنیت ملی آمریکا، به شبکه CBS گفته جمهوری اسلامی در حال بازسازی ذخایر موشکیشه و حالا به حدود نیمی از توان موشکی از آغاز جنگ مشترک آمریکا و اسرائیل رسیده. او گفته جنگ نه تنها تمام نشده بلکه وارد مرحله تازه شده. به گفته او تهران با حمله به کشتی‌ها در تنگه هرمز و متحدان آمریکا در منطقه تلاش میکنه میان واشنگتن و کشورهای خلیج فارس شکاف ایجاد کنه. در همین حال در کنگره آمریکا الیزابت وارن، سناتور دموکرات، تاکید کرده کنگره نباید به کاخ سفید اجازه بده جنگ با ایران رو ادامه بده. همکارم مرضی حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضی، چه داره میگذره در کنگره و چه نگاهی دارن به این شروع دوباره تقابل بین ایران و آمریکا؟ خیلی جالب هست فرداد، افرادی مثل سناتور لینزی گراهام، تام کاتن و تد کروز که خب میدونیم یعنی از هر توییتی که منتشر میکردن یک خط در میان در مورد ایران صحبت میکردن، در روزهای گذشته صحبتی نکردن. رؤسای کمیته‌های روابط خارجی سنا، هاوس، هر دو این افراد، سناتور جیم ریش یا مثلا آقای برایان ماست، هیچ کدوم صحبت نکردن. این یعنی کل جمهوری خواها ترجیح میدن در بازه زمانی فعلی سکوت اختیار کنن. دلیلش رو برخی از رسانه‌های چپ میگن به دلیل این هست که اونها پنیک کردن، اصلا انتظار نداشتن که قرار باشه این آتش بس فقط 20 روز دوام پیدا کنه، این امضای تفاهمنامه فقط 20 روز دوام پیدا کنه و مایوس هستن. اما دموکرات‌ها بسیار انتقاد میکنن، شرم‌آور خطاب میکنن این اقدامات ترامپ رو، در واقع بی تجربگی سیاسی ترامپ رو در واقع متهم میکنن و در واقع اون رو در روند مذاکرات در واقع نافرجام با جمهوری اسلامی به شدت ازش انتقاد میکنن. این نگاهی هست که قانونگذارا دارن مثلا سناتور وارن و برخی دیگر از سناتورهای دموکرات. اما نگاه مطبوعات مرتبط با کنگره آمریکا هم جالب هست، تفسیرهای متعددی منتشر میشه. بعضا شبیه هست به همون صحبتی که در خصوص مکمستر خودت بهش اشاره کردین که جمهوری اسلامی در بازه زمانی فعلی انتظار داره که کشورهای در منطقه بخوان این وضعیت رو تسهیل بدن. من این رو دیدم در رسانه هل، هم رسانه مرتبط به کنگره آمریکا، در موردش صحبت کرده بودن که اینکه در بازه زمانی فعلی احتمالاً شرایط منتهی میشه به یک دیپلماسی میانجیگرانه تبالود کشورهای منطقه، وضعیت یک چند وقت آروم میشه و دوباره طرفین برمیگردن به جنگ، یک وضعیت طولانی. اما مطبوعات دیگه، رسانه‌های دیگه نگاه‌های متفاوت دیگری هم دارن. اینکه در بازه زمانی فعلی می‌دونیم اکسیوس میگه تمام تمرکز ترامپ مشخصا در خصوص تنگه هرمز است. من دیدم گاردین هم تحلیلی منتشر کرده و میگه اتفاقا همینجا کار رو خراب میکنه. نه جمهوری اسلامی میخواد عقب بکشه از تنگه هرمز و نه دولت آمریکا میتونه عقب بکشه از تنگه هرمز. میگه جمهوری اسلامی در بازه زمانی فعلی متوجه شد تمام امتیازاتی که میتونه پای میز مذاکره بگیره، مثل رفع تحریم‌ها، همه موقتی هستن، مثل همین آخری. اما مسئله هرمز یک چک سفید امضا هست. جمهوری اسلامی میتونه اقتصاد خودش رو از طریق هرمز گره بزنه به اقتصادهای برتر جهان و مادام العمر از اون تغذیه بکنه. در نتیجه حاضر نیست که این ابزار خودش رو زمین بگذاره، اگرچه ابزارهای دیگری هم داشت مثل گروه‌های نیابتی، مثل پرونده هسته‌ای، اما مهمترین ابزار این هست و حالا برآیند این سه ابزاری که دست جمهوری اسلامی هست روند مذاکرات رو هم مختل میکنه. یعنی حتی اگه این جنگ به پایان برسه، این روند 20 ساله مذاکرات به جایی نرسیده. حالا جمهوری اسلامی یک ابزار جدید هم داره. در نتیجه آمریکا چه امتیازی باید بده که جمهوری اسلامی بپذیره که واقعا به یک تفاهم و یک توافق کلی برسه؟ واشنگتن پست هم یک تحلیلی منتشر کرده بود که بسیار جالب بود. این میگه آقای ترامپ همین 2 هفته پیش بود که اینجا در وسط واشنگتن دی سی
مفتخر گفتش که جنگ در خاورمیانه بعد از 3000 سال به پایان رسیده و میگه حالا بعد از 2 هفته چرا به اینجا رسید؟ به این جهت که این توافق، این تفاهم از ابتدای امر محکوم به شکست بود. چرا؟ چون ترامپ خیلی با عجله سعی کرد یه چیزی رو سراهم بکنه که در واقع اعلام پیروزی بکنه، اما در بازه زمانی فعلی به گزارش این رسانه واشنگتن پست میگه جمهوری اسلامی بهتر از هر کسی تقویم انتخابات آمریکا رو داره بررسی میکنه و اجازه نخواهد داد که ترامپ در بازه زمانی پیش از انتخابات بتونه این امتیاز رو بگیره و تاکید میکنه مشکل آقای ترامپ هم این بود که فکر کرد مثل خودش که تجارت مسکن میکنه، جمهوری اسلامی هم حاضر هست مزایای اقتصادی رو به امتیازات آرمانگرایانه انقلابی خودش ترجیح بده و این سوء محاسبه غلط باعث شد شرایط به اینجا برسه. ممنونم از تو. مرضی حسینی، همکارم از کنگره آمریکا در واشنگتن. در واکنش به تحولات اخیر در منطقه، نخست وزیر اسرائیل گفته جنگ هنوز کاملا به پایان نرسیده و در کنار چالش‌های قدیمی چالش‌های جدیدی پدیدار شدند و به گفته بنیامین نتانیاهو این کشور برای هر سناریویی آماده است. در همین حال کشورهای شورای همکاری خلیج فارس هم حملات جمهوری اسلامی به کشورهای منطقه رو محکوم می‌کنند. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همیشه و علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای ندیم، پیش از هر چیز آیا از این تبادل آتش‌هایی که داریم می‌بینیم نشانه‌هایی از امتیازگیری می‌بینید یا شروع دوباره یک جنگ تمام عیار؟ درود بر شما. فکر می‌کنم که فعلا در مرحله امتیازگیری هستند، هرچند که ظرفیت تبدیل شدن به یک درگیری مفصل‌تر و طولانی‌تر رو داره. به نظر میرسه که هرچند که طرف آمریکایی داره سعی میکنه که اراده خودش رو غالب بکنه و عملیات رو با یک روند قابل توجهی داره ادامه میده، همین الان بمباران‌ها در نقاط مختلفی در ایران در جریان هست، کم کم داره گسترش بیشتری پیدا میکنه. F-35 روی اصفهان دیده شدن و در شمال ایران پل راه آهن استراتژیک مورد حمله قرار میگیره. اینا دقیقاً نشون دادن توان تاثیرگذاری نیروی هوایی و توان هوایی آمریکا هستش، ولی از طرف دیگه حکومت اسلامی یه مقداری احتیاط مشخصی که داره نشون میده، هرچند که یک سری از پایگاه‌های آمریکا در منطقه با موشک و درون حمله کردن در کویت، در بحرین و در اردن، ولی ما میبینیم که نسبت به حمله به پایگاه العدید که دوباره الان شده پایگاه سوخرسان‌های آمریکایی و خیلی فعال هم هست، هیچ حمله انجام نشده. به عربستان سعودی حمله نشده، به امارات هم همینطور، یعنی پایگاه آمریکایی در این کشورها. بنابراین مشخصه که اینجا دست بالاتری رو طرف آمریکایی داره. مشخصه که از دو طرف تمایلی به درگیر شدن خیلی مفصل و جدی در سطح 28 فوریه به بعد ندارن، ولی احتمال اینکه به ویژه اگر طرف سپاه پاسداران دوباره به فکر حمله به کشتی‌های تجاری در تنگه هرمز بیفته، احتمال اینکه این درگیری گسترش پیدا بکنه و جدی‌تر بشه و در زمانی اسرائیل رو هم شامل بشه وجود داره. من فکر می‌کنم که فاکتور اسرائیل خیلی مهم هست. اگر در یک مرحله اسرائیل هم وارد عمل بشه، طبعاً این درگیری هوایی میتونه به سطح جنگ 39 روزه برسه، ولی فعلاً هرچند که داخل جای ایران داره اقدامات تهاجمی انجام میگیره، بمباران‌های جدی، پایگاه نوژه همدان، پناهگاهی که برای سوخ 35 ها در حال ساخت بوده، گزارش رسیده که مورد حمله قرار گرفته. در کرمان پایگاه سپاه پاسداران مورد حمله قرار گرفته، ولی من فکر کنم هنوز این آمادگی رو داره رئیس جمهور آمریکا که سطح تنش رو کاهش بده. آقای سعدزاده، در جریان این ناآرامی‌ها خب ایران بارها به کشورهای حاشیه خلیج فارس حمله کرد و تقریباً به استثنای امارات متحده عربی مابقیشون خیلی خویشتن‌داری میکنن، همش دارن حمایت میکنن از گفتگو بین ایران و آمریکا. یا به نظرتون این فقط ظاهر ماجراست یا واقعاً حاضر هستن در کنار یک حکومت یاغی که هر از گاهی ممکنه به اونها حمله بکنه همزیستی مسالمت آمیز داشته باشن، یا واقعا پشت پرده حتی کویتی ها و قطری ها هم به نظرتون میخوان یک ضربه به جمهوری اسلامی زده بشه؟ های خلیج میخوان که مسئله تنگه هرمز در حقیقت در کنترل ایران نباشه و جالب این است که نیم ساعت قبل
حتی عمان نامه نوشته، عمانی که اون طرف تنگه هرمز هست، به سازمان ملل که مخالف هر گونه کنترل تنگه هرمز از جانب هر کسی هست و اینجا به اصطلاح آبراه بین المللی هست. یعنی در حقیقت اون چی که برای کشورهای خلیج فارس مهم هست در وهله اول همونطور که گفتم تنگه هرمزه، چون واقعا زندگی اینها تا حدودی یا ادامه زندگی اینها به تنگه هرمز وابسته است. هم کالا صادر میکنن، هم وسایل مورد نیازشون از اینجا میاد. در مورد حملات جمهوری اسلامی، من فکر کنم کشورهای خلیج فارس به سطحی از سامانه دفاعی هوایی رسیدن که میتونن از خودشون دفاع کنن. یعنی من فکر میکنم همش هم محاسبه شده بوده که خطری به وجود نیاره این عملاتی که جمهوری اسلامی کرده، بلکه این در حقیقت سامانه دفاعی این کشورها بوده که اغلب این پرتابه ها رو تونستن بگیرن، رهگیری کنن. هم کویت، هم اردن، هم قطر که مسئله مقدار جدا ازشون ظاهرا بهشون خبر دادن قبل از اینکه حمله بکنن. امارات هم دو مسئله هست، یکی این که خودش سامانه دفاعی هوایی خوبی برپا کرده در این میان و کمک از جاهای مختلف گرفته، از جمله از اوکراین. از طرف دیگه گویا صحبت‌های پشت پرده هم با جمهوری اسلامی داشته و همین علت به امارات دیگه حمله نمی‌کنه. اون چی که مهم هست برای کشورهای عربی مسئله تنگه هرمز هست و به همین علت هست اگر آقای ترامپ در پای این باشه که به هیچ وجه نگذاره ایران از این تنگه هرمز به عنوان چیزی مثل بمب اتمی استفاده کنه که بتونه با اون به تمام جهان فشار بیاره، و ظاهرا این سیاست ترامپ هست که واقعا نمیخواد بذاره که کنترل تنگه هرمز دست ایران باشه. اگر چنین باشه کشورهای عربی نگاه میکنن که تا چه حد ترامپ در این راه داره پیش میره و من فکر میکنم جمهوری اسلامی دارای محاسبه کاملا اشتباهی میشه و محاسبه اشتباه این است که تصور میکنن که این چیزی رو که به دست آوردن، یعنی این تنگه هرمز رو به هیچ وجه نباید رها بکنن. اگر رها بکنن بی‌دفاع خواهند بود و تنها اسلحه‌شون هست، ولی فراموش میکنن که نه ترامپ، نه اتحادیه اروپا، نه کشورهای خلیج حاضر نیستن کنترل تنگه هرمز از جانب ایران رو بپذیرن. و همونطور که گفتم حتی عمان هم که خودش سهمی داره در این داستان 1 ساعت قبل نامه نوشته به سازمان ملل و صرف نظر کرده. اینه که معلوم نیست چرا جمهوری اسلامی دست به چنین کاری میزنه. 2 علت داره به عقیده من. یه علتش این است که تحت تاثیر این تشییع جنازه‌ای که ما دیدیم و انتقام و این که اون حمله هایی که به عراقچی و قالیباف کردن، ظاهراً تندروها دست به کار دارن. یکی هم این هست که وقتی آدم مثلا توییت آقای قالیباف رو میخونه میبینه که مثل که در بین همه اینها یه اجماع نظری وجود داره که ما تنگه هرمز رو باید نگه داریم و این یک محاسبات اشتباه مرگباری هست. من فکر نمی‌کنم جهان بپذیره چنین چیزی. و آقای ندیمی، جمهوری اسلامی هم تازه ابعاد قدرت این تنگه هرمز رو کشف کرده. به نظر نمیرسه به این راحتی ها بخوان رهاش بکنن، نه؟ به نظر میرسه که ارتباطمون با آقای ندیمی قطع شده، تصویرشون فریز شده. آقای صدزاده برقرار شد ارتباط. آقای ندیمی ازتون پرسیدم که تازه ابعاد بیشتر نفوذ این تنگه هرمز رو به نظر جمهوری اسلامی کشف کرده. بعید میاد به این راحتی ها بخوان رهاش بکنن.
نه خیر، منم موافق هستم که حکومت اسلامی یک اشتباه محاسبه خیلی بزرگ انجام داده و فکر میکنه که میتونه کنترل تنگه هرمز رو در ابتدا با همکاری عمان، که حالا همکاری عمان کاملا منتفی شده، و به تنهایی به دست بگیره و این یک اشتباه خیلی بزرگ است و که باعث میشه تمام جامعه بین‌المللی پشت سر ایالات متحده و کشورهای دیگر منطقه قرار بگیرن و حکومت اسلامی در یک گوشه‌ای کاملا گیر بیفته. هم از نظر حقوقی نمیتونه این نظریه خودش رو پیش ببره و هم از نظر جغرافیایی. درسته که از شمال تنگه هرمز کاملا در اختیار ایران هست، ولی کنترل کشتیرانی در تنگه هرمز بدون همکاری فعالان عمان واقعا غیر ممکن هست، مگر اینکه همونطور که تا حالا سعی کرده انجام بده. خیلی هم واقعا روش عجیبی هست که با موشک و درون بخوان جلوی کشتی متخلف رو بگیرن و این کار نیستش که به صورت دائمی بشه ادامه پیدا بکنه، ولی ظاهرا سپاه پاسداران فکر میکنه که این کار میتونه انجام بده. به تدریج خودشون متوجه خواهند شد به روشی بسیار سخت و دردناک که این یک اشتباه محاسبه بوده، دقیقا مثل جنگ نفکش ها و اتفاقاتی که برای نفکش ها میافتاد و در نهایت به ضرر حکومت اسلامی منتهی شد و ایران ضررش رو دید و باعث شد که در جنگ شکست بخوره. آقای سدزاده، شما چقدر فکر میکنید که ممکن هست با این حجم گسترده تری که آمریکا الان داره حمله میکنه، آقای ترامپ میگه یکی بزنید 20 برابرش پاسخ خواهیم داد، نه از روی علاقه ولی از روی ناچاری در نهایت مجبور بشه جمهوری اسلامی که تسلیم بشه؟ ارزیابیش مشکل هست. اگر شخصی مثل خامنه‌ای وجود می داشت در صحنه، خامنه‌ای در این تمام رادیکال بودنش، اونجایی که به اصطلاح منافع نظام رو در خطر میدید، سعی میکرد که یک از این ستون به اون ستون فرجه برای مدتی نرمش قهرمانانه بکنه و یک راهی رو برای دیپلماسی برای کوتاه مدت باز کنه. مشکلی که داریم در جمهوری اسلامی کسی نیست که حرفش فصل الخطاب باشه و من فکر میکنم حتی نوشته هایی رو هم که به نام مجتبی بیرون میدن، اون نوشته ها هم دیگر فصل الخطاب نیست و این مشکل، یعنی نبود خامنه ای در صحنه، یک مشکل بسیار بسیار بزرگی است برای جمهوری اسلامی. و خامنه ای نقشی داشت که به هر حال جناحهای متفاوت رو در زمان معین در درون کمپ خودش، در درون طرفداران خودش، جاهای اینها رو ساکت میکرد. ما الان کسی نداریم در درون جمهوری اسلامی که با اون اتوریته خامنه‌ای باشه و همین علت هست که پیشگویی این که چه خواهد شد مشکل هست، که نمیدونیم که چه خواهد شد. الان که فعلا پرچم‌های قرمزی که در تشییع جنازه نشون داده شد دست بالا رو دارن. ممنونم از هر دو شما آقایون. علی سدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت، و فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا. ایران اینترنشنال در گزارش اختصاصی نوشته تشییع علی خامنه‌ای در تهران برخلاف تبلیغات جمهوری اسلامی نه تنها به رکوردی جهانی تبدیل نشد، بلکه از نظر جمعیت فاصله چشمگیر با مراسم خمینی هم داشت. بر اساس بررسی تصاویر هوایی و ماهواره منتشر شده، حداکثر جمعیت مشاهده شده در مراسم خامنه‌ای حدود 140,000 نفر برآورد شده، در حالی که جمعیت تشییع روح الله خمینی در گزارش مستقل حدود 3 میلیون نفر تخمین زده شده بود. بر اساس این گزارش شاید تنها رکورد خامنه‌ای نه در تعداد حاضران، بلکه در فاصله 131 روزه میان مرگ تا دفن او باشه. همکارم امیر هادی انواری از لندن با ماست. امیر هادی، بیشتر به ما بگو در مورد این گزارش و اینکه چه میدونیم در مورد تعداد شرکت کنندگان. خب، شبتون بخیر. من این نکته میخواستم خدمتتون عرض بکنم در مورد تخمین جمعیت. این تمام بحث محاسبه و ریاضیه. یک مسیری وجود داشته، مسیر اصلی تشییع جنازه که از میدان امام حسین تهران شروع می شده تا میدان آزادی. این مسافت حدود 10 کیلومتر بوده و عرض این خیابان مسیر اصلی 40 متر بوده
یعنی شما یک مساحتی داشتید حدود 400,000 متر مربع و اگر توی هر متر مربع یک نفر رو شما در نظر بگیرید، حد اکثر جمعیتی که توی این مسیر با فرض اینکه تمام مسیر پر بوده باشه، حد اکثر جمعیت میشه 400,000 نفر. منتها تصاویر هوایی که صدا و سیما و وبسایت خامنه‌ای داتایار منتشر کرده تمام طول این مسیر رو نشون نمیده، بخش هایی از مسیر رو نشون میده. یک بخشی که نشون میده حد فاصل میدان امام حسین تا پل چوبی حدوداً، بخش بعدی که نشون میده میدان انقلاب حدوداً، تصویری که دیده میشه تا تقاطع جمالزاده است و تصویر آخرم تصاویر هوایی که با هلیکوپتر گرفتن حدوداً میدان آزادی رو نشون میده. توی این تصاویر رو اگر شما نگاه بکنید با توجه به تراکم جمعیتی که تو خود این تصاویر دیده میشه، جمع اینها حدود 140,000 نفر هست. شما برفرض هم بگیرید که این اتفاق خطرناکه توی تجمعات که توی 1 متر مربعی که دارن حرکت میکنن بیشتر از 1 نفر باشه، باز هم اگر فرض بکنید 2 نفر هم در 1 متر مربع بودن که جمعیت فشرده محسوب میشه، باز هم شما 280,000 نفر داشتید و اعدادی که اعلام میشه میلیونی. عرض میکنم حتی تمام اون مسیر اگر پر باشه توی حالت عادی 400,000 نفر بودن، 2 برابر هم شما در نظر بگیرید 800,000 نفر میشه و ارقام که اعلام میشه منطقی نیست. آیا این تشییع جنازه خامنه‌ای بین سایر مناسبت‌های دیگری که جمهوری اسلامی داشته به شکلی رکورددار هست؟ ببینید از نظر جمعیت نه به هیچ عنوان. یعنی حتی من فکر میکنم که تشییع جنازه قاسم سلیمانی به مراتب پر جمعیت‌تر بودش از تشییع جنازه خامنه‌ای. نسبت به تشییع جنازه خمینی هم که فرمودید 3 میلیون نفر بودن، باز هم نسبت به اون هم خیلی کم جمعیت‌تر بوده. منتها اگر از نظر سطح شرکت کنندگان مهمانان خارجی نگاه بکنید یه مقدار بهتر بوده. مثلا توی تشییع جنازه خمینی فقط ما 2 تا رئیس دولت داشتیم و 7 تا هیئت خارجی داشتیم، ولی توی تشییع جنازه خامنه‌ای 22 تا هیئت داشتیم و 6 رئیس دولت. منتها نه در مقایسه با تشییع جنازه‌های ایران، نه توی مقایسه با تشییع جنازه‌های جهان اصولاً اصلا به 1 میلیون هم نرسیده که قابل مقایسه باشه. ولی یه مقدار هم پراکنده بود دیگه، هم از نظر جغرافیایی هم از نظر کشوری. یه مقدار به عراق بردن، الان به مشهد بردن. از این منظر هم جلب توجه میکنه نه؟ ببینید آخه تشییع جنازه حالا شما ممکنه که هر روز هم بخواید یه مراسمی رو برگزار بکنید. چیزی که اساس اون بزرگترین اتفاقه که توی تهران بوده، پایتخت بوده، بزرگترین اتفاقی که افتاده توی پایتخت کشور رخ داده 140,000 نفر بودن و عرض میکنم توی حالت فشرده هم اگه شما ببینید 280,000 نفر. با فرض اینکه با اینکه ما هیچ تصویر ماهواره‌ای نداریم که از میدان امام حسین تا میدان آزادی همه مسیر هم پر باشه، حتی اگر اون هم در نظر بگیرید 800,000 نفر بوده. حالا ممکنه که جمعیت خیلی کمتر، خب جمعیتی که توی تهران بوده قاعدتا خیلی بیشتر از قم یا مشهد بوده. توی قم یا مشهد هم ممکنه جمعیت‌هایی هم بوده باشه ولی به 1 میلیون نفر نمیرسه. آیه فرهزادی 1 میلیون خیلی عدد بزرگیه و توی این تصاویر با اینکه ممکنه که یه مخاطبی که حالا حرفه‌ای نگاه نمی‌کنه به تصاویر فکر کنه که اونجا خیلی شلوغه، ولی عرض می‌کنم حساب ریاضیه 2 تا 4 تا نزدیک میلیون هم حتی نمیشه تا چه برسه به چندین میلیونی که اعلام میشه. و حالا بحث عراق هم
ما در مورد ایران صحبت میکنیم. حالا ممکن تو عراق هم جمعیت تو اون جایی که بردن من بررسی نکردم، ممکنه توی عراق جمعیت بیشتری بوده باشه، ولی توی پایتخت کشور ایران در روز تشییع جنازه عددی که وجود داره بر اساس تصاویر هوایی که خود صدا و سیما و جمهوری اسلامی تهیه کرده و تصاویر ماهواره‌ای که حالا اونها به خاطر اینکه فضای بزرگتری رو پوشش میدن، خب پراکنده بودن جمعیت رو بیشتر نشون میدن. بر اساس این دوتا منبع اگر شما بررسی بکنید، عرض میکنم نهایت چیزی که دیده میشه 40,000 نفره و 2 برابر هم شما در نظر بگیرید به 300,000 نفر نمیرسه. ممنونم از تو. امیرهادی انواری همکارم از لندن با ما. بعد از نزدیک به 10 دهه تنش دیپلماتیک، مارک کارنی نخست وزیر کانادا برای دیدار با محمد بن سلمان وارد عربستان شده. این سفر عملگرایانه که اولین دیدار در این سطح بعد از 26 ساله بر توسعه معادن و انرژی تمرکز داره. این در حالیه که وزیر خارجه کانادا همزمان با این دیدار حملات موشکی ایران در تنگه هرمز رو غیر قابل قبول خونده. مهسا مرتضوی و جزئیات بیشتر. مارک کارنی نخست وزیر کانادا برای دیدار با ولیعهد عربستان سعودی محمد بن سلمان وارد این کشور شد. این اولین باری هست که بعد از 26 سال یک نخست وزیر کانادا برای دیدارهای رسمی به کشور عربستان سفر میکنه. روابط بین این دو کشور از سال 2018 بسیار تیره شده بود در پی انتقادهای شدید کریستیا فریلند وزیر امور خارجه وقت در دولت جاستین ترودو به وضعیت حقوق بشر در عربستان. روابط این دو کشور بسیار سرد شد. در اون زمان سفرای هر دو کشور اخراج شدند و روابط تجاری هم متوقف شد. 5 سال بعد از این اتفاق در سال 2023 بود که سفرای این کشور کار خودشون رو دوباره شروع کردن، اما روابط هرگز به سطح گذشته برنگشت و حالا مقامات هر دو کشور امیدوار هستند که این سفر نقطه عطفی در روابط میان این دو باشه. اما مارک کارنی هم تاکید کرده که روابط اقتصادی با یک کشور به معنی تایید عملکرد اونها در زمینه‌های مختلف نیست. آنیتا آنان وزیر امور خارجه کانادا هم در دیدار با همتای خودش در عربستان سعودی نگرانی‌های خودش رو در مورد وضعیت حقوق بشر اعلام کرده و همچنین در مورد چند پرونده خاص کنسولی مربوط به شهروندان کانادایی هم صحبت کرده. اما کانادا با توجه به اینکه سعی داره تجارت خودش رو با کشورهای مختلف گسترده بکنه در پی جنگ اقتصادی پیش آمده با آمریکا، با سفرهای مختلف و با رایزنی‌های مختلف سعی میکنه که با کشورهای گوناگونی رابطه داشته باشه. در حال حاضر عربستان سعودی سهم کوچکی از بازارهای کانادا رو داره که حالا سعی میکنن که با گسترش این روابط در زمینه‌های بهداشت و درمان، دیجیتال و همچنین معادن که برای عربستان سعودی هم بسیار مهم هست بتونن نقش بیشتری در روابط تجاری متقابل داشته باشند. مارک کارنی مستقیما بعد از نشست سران کشورهای عضو ناتو در آنکارا به عربستان سعودی سفر کرده تا بتونه تا زمانی که در اون منطقه هست در واقع روابط تجاری خودش با عربستان سعودی رو هم مورد بررسی قرار بده. مهسا مرتضوی، تورنتو. و با این گزارش مهسا میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. اشاره بکنم که این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. علاوه بر فارسی به زبانهای دیگر هم با زیرنویس هم با ترجمه هوش مصنوعی بعد از ساعتی بعد از انتشار در یوتیوب این برنامه در دسترس شما هست. ممنونم از همراهیتون. تا فردا و برنامه بعدی. بدرود.